48 تیکه است. 48 تیکه است، یعنی کاسش 48 تیکه است. یعنی ببینم اون وقت باید ببینم این صدفایی که هست این اینلی صدفه، یعنی کل کاسه یک کاسه تراشیده شده، یا در واقع چی میگن ترکه، یعنی نه. مثلا یه ترکش چجوری هستش؟ میشه برام توضیح بدین؟ بله خدمت شما عرض کنم که یه قالب من درست کردم گرد و اینا این ستار ترکی هم. بله هم کردم رو قالب، اینا رو سرهم کردم. خب اون وقت بعد الان من چون میبینم بعضی جاهاش صدفه، خب اون جاهایی که صدف هستش تماما صدفه یا فقط یک در واقع پوسته صدف روی ترکی که اونجا رو نازک‌تر کردن؟ این سفیدا رو میگین؟ بله. این سفیدا پیانو رو دیدین؟ اون چیزای سفید؟ بله اونا بله. یعنی یه نوعی پلاستیک. یه نوع پلاستیکی است که مخصوص این کاراست. بله. تو سازه من تو آمریکا دیدم، ایران باشه یا نه. ایران استخوان‌ها رو میگرفتن و خیلی کار 48 رو بگیری استخوان اندازه نمیشه. خیلی مشکل این کارا رو که میکردن تو ایران، پدرشون در میبرن. بعد دستش هم که همین هستی، دستش هم از همینه. بله. وقت دست جنس دسته چیه جناب؟ این چیز گردو هستش. بله. یعنی ایبونی چی میگن، آبنوس نیستش؟ نه اون سیاهه آبنوسه. آها خب زیرش متوجه شدم، زیرش که گردو هستش دیدم الان، روش ایبونی همون آبنوس هستش. بله. بسیار بین این دوتا هم سفیده هست که بله اون سفیده هستش که گفتید. بله پلاستیک که گفتم این پلاستیک ها که فقط جاهایی که سازها هستن اینا هست، این چیزای مخصوصیه، پلاستیک های معمولی نیست. درست. و بعد اون وقت اینو شما مثلا قرار دادین تراشیدین، یا اینکه مثلا مثل یه محلولی که درست میکنین؟ نه دیگه اینا رو گفتم قالب که شد، بعد اینا رو این ستار دونه اینا رو میچسبونیم و میشه کاسه. میشه کاسه. خیلی عالی. بعد این پایش هم که از اینجا میره توی دسته. من نمیبینم، بعد یه خورده دوربین رو بچرخونیم. بله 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 درسته. خیلی هم عالی. یه ستاره دیگه هم هست، کمانچه‌های دیگه هم هست که دیگه هر کدوم یه نوعی هم. وقتی این کمانچه لوری چرا مثلا شما در واقع علاقمند بودین بهش؟ چون قشنگه. بذار من این لوری رو درارم. یه دقیقه صبر کنید. بله. این آرشه کمانچه است. درست. این شله. بله. این آرشه ویالونه. درسته. که خودش یه مکانیزمی داره که شما میتونید سفتش بکنید. این پایین رو، این پیچه رو به اصطلاح به موهای چیز تنشن میده. چون ویالون باید تنشن داشته باشه، کمانچه رو با دست تنشن بهش میدن. یعنی تکنیکش چیز فرق میکنه. حالا علت که گفتین چرا این، چون این قشنگه. خب دوربین رو بچرخون که ما هم ببینیم. اجازه بدین. بله بله عجله نیست. ببینید. به به به. ببینید چه قشنگه. بسیار زیباست. به به به. این قشنگه. من که خودم نه. به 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 به. چقدر زیباست. من اینجا
پروفایلشه. بسیار بسیار قشنگه. این قوس که گفتم برای آقای جزایری فرستادم اون فرمولاش، اینو با ساینس علم بله کاملا که چطوری این صدا با چه قوسی بهترین صدا رو میده، بهترین صدا میده. بعد در واقع شما با آقای جزایری هم در ارتباط بودید یا هستید؟ الان جدیدن نه، ولی خب قدیم بودیم دیگه. قدیم بودید. بله این آقای جزایری آمریکا هم بوده، میدونیم که. بله بله ایشون فیلادلفیا بود. این هم توشه. فکر می‌کنم فیلادلفیا بوده. این بله. سال 2013 بله 2013 حالا قشنگ نیست؟ بسیار فوق‌العاده است. عالیه. این جواب سوالتون اینه، زیبا. این بالا رو ببین. زیباست. نه واقعا همینطور، یعنی خودش به اندازه کافی زیباست. حالا آقای شیرازی من یه سوال ازتون بکنم. اتفاقا چند وقت پیش من داشتم اینو از خیلی از دوستان می‌پرسیدم. به نظر شما زیباترین ساز ایرانی چیه؟ کمانچه. کمونچه؟ آره، چون بین ستار چیزی نداره، یعنی خیلی ساده است. تارم یه چیز عجب غریبیه، مثلا تو دنیا همچین چیزی وجود نداره، میدونه. ولی کمونچه خب سازای این کمونچه زیاده تو این و اینا زیادم. من بله فکر کنم کمونچه اگه خوب ساخته بشه خیلی قشنگه. خیلی ساز. اون بله کمونچه کریم خانی رو ببینید چقدر قشنگه. بسیار بسیار زیباست. بله خیلی خب قشنگه. من فکر می‌کنم واقعا مثلا از یه ساز مثلا مثل ارهو و اینا که خب چینی‌ها میزنن. اتفاقا یه نوازنده چند روز پیش داشتم صحبت می‌کردم، کره‌ای بودن، ایشون یادم نمیاد یه سازی رو گفتن که شبیه به ارهو بود. در واقع سازشون رو داشتم می‌دیدم، واقعا کمونچه لری از همشون زیباتره. من با شما موافقم. فوق‌العاده زیباست. آره. اون وقت این بین ترکا من یه مغزی گذاشتم، ببینید این مغزی جنسش همین در واقع باکس بود هستش. آره دیگه، چوبم. اینو بعد اینا هم که صدف هم بله بسیار زیبا. صدف هم، این به هم به. که توه، این هم صدف هم. ولی میبینم از صدف و از داخل یه مقداری ضخامت داره، نه؟ نه، این صدف ها رو چسبوندم روی چوب. ولی از زیر در واقع هم سطح چوب نیست، هم روی چوب نه، نیست. تو اینایی که تو هم چسبوندم روش، اینایی که بیرونن مته میشه، بعد اون طرف ها میره توش. بسیار زیباست. بسیار قشنگ. این هم بوسه و این هم خرکش هم ببینیم. دیدم بسیار بسیار جالبه. و اینجا هم که این $10 رو داره. تانو داریم. و اون وقت بعد ببینم با این سازاتون تا حالا کسی مثلا برنامه اجرا کرده، سازی زده، مثلا یه مقدار در مورد نمیدونم، ولی من یکی دادم به لطفی، حتما اون زده یه جایی، نمیدونم. و اونی که به لطفی دادم همین لوری بود. کمونچه لری بود. اون وقت اینجا پایینش ببین، این پایه کمونچه چه جالب. بله این در میاد اندازه که کمونچه زنان میخوان اینه چیز میکنه. بعد اینجا یه پیچه، اینجا پیچه که بله محکمش نگه داره. درسته. به به بسیار عالی. بسیار بسیار زیبا. بعد اینم که تاندول دیگه. تاندون هستش. بله خیلی عالی. اینم که خرد. گفتم این همون چه ساز زیبایی. بسیار بله. راجع به این مغزی هم که گذاشتم و اینا قشنگش میکنه. این پایین هم چیز کردم، این دوره. خیلی خیلی زیباست واقعا، دست مریضات. آقای خب من سازهای دیگرم ببینیم، بعد من از شما چند تا سوال دیگه هم بازم دارم.
یه دونه دو ساز دیگه میخوام بهتون نشون بدم بله که این برمیگرده به تئوری موسیقی کل دنیا. این ساز هستش بهش میگن این ساز. فیثاغورس در حدود 3-4 سال قبل اومد موسیقی رو تعریف کرد. بله متوجه میشین؟ یک دستگاه ساخت به نام موناکورد که یک جعبه، متوجه میشین؟ میبینین؟ بله اومد یه جعبه ساخت، یه دونه سیم گذاشت از این ور به اون ور با یه خرک اون وسطش. بله بعد این اصل موسیقی و اصل نوت‌های موسیقی. بعد این خرک رو گرفت موو کرد. میبینین اینجوری؟ میبینین؟ بله بله ولی یه خورده پایین تر بیاری بهتر میبینم، ولی بله من متوجه شدم. در واقع این یک صفحه است، یه باکس، یه جعبه است که روش یه دونه سیم بسته شده و یه خرک. آها. بعد با حرکت دادن این خرک ها نوت‌های موسیقی رو تعریف کرد. ببین مثلا اینجا هر سل، این سل، این فواصل، چون خودش ریاضیدان بود اومد رو حسابای ریاضی نوتا رو توضیح داد. مثلا این سله، ببین این سله مثلا، بله الان من نمیبینم. این سله، بله میدونی؟ بعد اومد رو درست. لا، این اومد رو لا. آها بعد مثلا این دوه، شما وقتی سیم باز دست باز رو دو کوک میکنین، وقتی نصف میشه اون سیم میشه 2 اکتاف، یعنی میره بالا. فریکونسیش اینجا، فریکونسی ها رو میبینید مثلا بله بله 523، ولی وقتی دست باز باشه میشه 261. این درست ضرب در 2 بکنین میشه فریکونسی اون سیمی که نصف شده. این درست تمام نوت های موسیقی ما رو که الان تو دنیا هر اینه، تمام اینا رو درست اینه حساب چیزه. این ببین اینجا هست دو، ره، می، فا، سو، لا، سی، دو. و درست ما تو موسیقی ایرانی وستا داریم و بنسر که اینجاست. این به اصطلاح رو به پرده. رو پرده هایی که میگن که در واقع رو پرده نیست ولی اسمش رو پرده، بیشتر و کمتره. اینا تمام اینجا هست و فواصل و اینجا هم تمام فریکونسی ها. مثلا فرض کنیم می فریکونسیش 331 هرتز. درست این اصل این موناکورد. اینجا هم ببینید میگین علم کجاست، اینجاست. این تمام توضیحات موناکورد که از کتاب فیزیک در آوردم و چسبوندمش به این. بود واقعا. من چی بگم دیگه، سراپا حیرتم و واقعا تحسین شما. خیلی خیلی ممنون، خیلی ممنون. نه واقعا این برای همه کسایی که دارن اینو نگاه میکنن، مخصوصا سازگرای جوون، که به هر حال من مطمئنم به هر حال این یه سندی میشه، واقعا فوق العاده است. بعد من اومدم اینجا رو من 2-3 تا ساختم، میدونید اینا رو ببینید 2-3 تا رو ساختم.
یعنی اینا رو برای آزمایش خودتون ساختین؟ نه، یک استادی بود، زلفون پسرش همسایه ماست، این پایین خونهش، اون تو پیانو و درس و پسرش رامین، اون دنبال این دور چیزا بود که درس بدن که به یک کسی که موسیقی رو نمیدونه چیه، نوت رو نمیدونه چیه، که بدون اینا حساب کتاب داشته، علکی نبوده، میدونی. و فیثاغورس مال چندین 3-4 هزار سال قبل این کار کرده. بعد من اومدم یه دونه جدیدن ساختم، 2 سیم هم گذاشتم، ببینین 2 خرک گذاشتم، میبینین؟ بله بله. ببینین این که یکی بود حالا شده 2. و دلیلی هم که من این کار میکنم اینه که نوتای هارمونی و با اینا فواصلی که اینا دارن، اینا رو بالا پایین میبرم. این 2 سیما اینا به اصطلاح هارمونایز میشه، نوتا رو نشون میده که چه نوتایی با هم هارمونی دارن. یه آزمایشی. اینم استاد با اینه، مثل سنتوره اینجا. اینم دست چیزشه. صداشو من نشیدم، صداش الان چجوری مثلا؟ مزرابش الان کوک نیستم بعد. بعد خب ببینم وقت بعد کوکش چجوریه اون، برای اینکه اگه کسی خواست بسازه من دارم میبینم که نه کوک نمیخواد. شما وقتی جعبهش رو ساختین و این چیزاش رو ساختین، یه سیم میکشین برای بهترین نوت، همون که نوت 2 که یه خود صداش بالا باشه، میدونی. این پشت هم میدونی کوک داره. کوک گذاشتیم. خیلی خوب. کوک داره. کوک اینه سنتور ها. این برم سیم نگاه. ببینم این صفحهشون وقتی گذاشتین چوب افرا از اسپروس چیه؟ نه این مال گیتار اسپروس. اسپروس گذاشتیم. خب در واقع من واقعا داشتم فکر میکردم که چطوری میشه که یک آدمی که مثلا این همه سال گذشته در واقع مهاجرت کرده به امریکا، یه همچین عشق متعهدانه ای با یه حرف آقای محمود زلفنون در واقع به سرش میفته و اینجوری واقعا مسئولانه کارو میرسونه به اینجا که خب شما 59 تا ساز ساختید و این همه تحقیق کردید. واقعا چطوری میشه که آدم از این مجموعه آدمایی مثل شما بیشتر داشته باشه توی مملکت؟ نه واقعا خب به هر حال شما سرمایه هستید و خیلی خیلی وجودتون ارزشمند هستش برای همه ماها. و دوباره میگم خیلی من شاید بالای 10 تا یا 15 تا درخواست از دوستان مختلف داشتم و حتی خیلی موقع مثلا دوستان مثلا تو چت یا حتی تو شهر 1-2 مرتبه هم دیگر دیدیم پرسیدن آقا این مصاحبه با استاد شیرازی چی شد، ما دوست داریم که چیز داشته باشیم. حالا امیدوارم این دفعه ضبط بشه که دیگه کار به سومی نرسه. انشالله انشالله. اینم این کاتالوگ کارهای منه، میبینی. شما در واقع همه رو همش کاتالوگ. مستند کردید. بله همش کاتالوگ دارم. یعنی اینم بهتون نشون بدم. بله اینا چیزه مال دفه. خب پوست اینم نداره. خودتون ساختین؟ آره اینا پوست ندارن. درسته. اینم یه ضرب ساختم. درسته. اینم یه ضربه. به به خیلی هم عالی. ببینم این حلقه دف رو چطوری ساختین؟ یعنی اینم قالب درست کردین و خم کردین و یه خیلی مشکل بود. آره بعد بذارید آب جوش. اینا هم چوبای درازی هن و اینا رو باید
یه ظرف درست کنه آب جوش و فلان رو بده، بعد رو قالب درست میکنین و میچرخونی دورمون. دورم چرخ. بله. خیلی این هم عالی. اینا رو البته من یه دفع بزرگ دارم که اونجوری ساختم، ولی این دفعه کوچیک و این چیزش رو پیدا کردم. اینا رو میبینین مثلا یک دو چهار تیکه است که به هم چسبوندن. درست. بله. اینا تو کارهای خانوما هستن که این کارهای چی میگن پارچه میذارن روش گلدوزی میکنن. درسته. اینا از اونجا گرفتم و هم آه. اونا رو به هم چسبوندم، ولی بزرگش هم دارم. یه ساز دیگه هم بهتون نشون بدم که دیگه سرتون درد نه نه. ما که داریم لذت میبریم واقعا. این ساز اینم تنبور. یه دقیقه من اینو بذارم زمین. بله. اونی که یکیش رفتش استرالیا اینه. آها این با کدو هستش. آره. حالا یه چیزی بگم شما نخندین ها. این نه خیلی قربان. کدوهاش هم خودم درست کردم تو خونمون، یعنی چقدر بامزه. یعنی خودتون. کاشتم. واقعا شما چقدر عشقی هستین آقای حرکش کت شد. مهندس. میبینین بله بله بله. به به به. خب از پشت ما خرکش برگشت. میبینین ببینم. بله بله اون وقت بعد از پشتم ما ببینیم که الو چطوری. بله بله من دارم میبینم. الو بله بله. صدا قطع شد. نه من صدای شما رو میشنوم. من صدا و تصویر شما رو دارم. اینم خب پشتش هم میتونیم ببینیم آقای شیرازی. شما در واقع پشتشو یه دونه پاشنه. صدای منو میشنوین؟ صدا نمیاد. چی بود آخرین صحبتمون؟ کدو و تنبور و کدو رو دیدم. بله خیلی خیلی ممنون. فقط دوباره اگر دم دستتون نه دیدیم کدو رو دیگه اذیتتون نمی‌کنم دیگه. نه این دیگه مهم نیست. در واقع شما اون کدو رو گذاشتید گفتید که خودتونم چیز کردین و در واقع پشتش یه دونه پاشنه در واقع اضافه کردین. درست میگم؟ بله بله. پشتش یه پاشنه چسبوندید اینجا و که دسته به کاسه وصل میشه مجبور بودم یه ترانزیشن بذارم، یه بله فاقه مثلا یه چیز بشه و اینم در سال 2014 یعنی 10 سال قبل من 10 اینو سال ساختم. من 10 مهر سال. اینم مهر منه. مهرتون رو ببینم. من ندیدم مهرتون رو ولی حالا چی نوشته؟ شیرازی. بله ناصر شیرازی. ناصر شد. بسیار بسیار. اینم انتهای انتهای صفحه. انتهای کاسه. بله سیمگیر. خب من یه سوال ازتون بکنم. شما برای کسی که میخواد بیاد در واقع سازگر بشه چه پیشنهادی دارید؟ چه در واقع چه توصیه‌ای دارید؟ بره مهندس کامپیوتر بشه. بره مهندس کامپیوتر بشه. بیشتر وگرنه مسائل خانوادگی داشته خواهد داشت با خانواده.
خب خیلی خوب بود. من متوجه یه شدم. من یه مقاله نوشتم دادم به آقای جزایری که بده به آقای چیز درویشی یا یه کسی دیگه محمد رضا درویشی بعد که تو ایران درس بدن، ولی من کورساشو نوشتم که درسایی که رو ساز هست رو مخلوط بکنن با رشته های دیگه که بتونن از اون راه پولی درارن، زندگیشون بگذره. چون تو سازسازی من نمیدونم پولی هست یا نیست، نه، چون من خودم اون کار نکردم. ولی تو دانشگاه که اگه طرف اومد بیرون مثلا سازسازی بلده، به علوم فیزیک و شیمی و کامپیوتر و اینا آشنا باشه که بتونه یه پولی هم از اونجا دار. این چیز من، چون اگه فقط بخوان یک رشته یاد بگیرن زیاد میشه، 500 تا مثلا سال ترو میشه، چقدر 3 تا بفروشن یا 4 بفروشن. این نظر من. یعنی من نمیدونم توش پولی هست یا نیست، بالاخره زندگی آدما باید توش پول باشه دیگه. زن میگیری، خونه میخوان، ماشین میخوان، ماشین های آخر سیستم میخوان، پراید نمیخوان، نمیدونم بنز میخوان. خب اینا از کجا بیاد پولاش؟ البته اینی که گفتیم من فکر میکنم تو هر محله تهران همین الان 500 تا سازگر هستش. همون یعنی دیگه زیاد شده. خیلی، این که 500 تا اصلا هیچ رقمی نیست. من و بگم که انصافا واقعا این دریافتی که من خودم دارم و خب با خیلی از سازگرای جوون یا به هر حال با تجربه در ارتباط هستم و افتخار اینو دارم، خیلی از جوونا واقعا خوب ساز میسازن، واقعا خوب ساز میسازن. آره و از طرفی هم اینی که شما گفتین یه جورایی اینجوری که من فکر میکنم اگه یه آدمی همه زندگیشو نذاره، شما به هر حال یه آدم محققی بودید، یک در واقع در حد یک نمیدونم به هر حال محقق و یه دانشمند عاشق، شما یه سری کار انجام دادید و اینو جلو بردید و واقعا همه ما مدیون شما هستیم. ولی من فکر میکنم که کسی که به عنوان سازگر میخواد بیاد شاید هم یه جورایی مجبوره که این راهو که، یعنی شاید این پیامی باشه که شاید من میخوام بدم. من فکر میکنم که باید یه جوری باشه که تمام زندگیشو اتفاقا بذاره در این راه، که به نظر من به جز این نمیتونه یعنی یک سازگر تمام و کمال باشه. یا اینکه اگه میخواد این کارو بکنه بدونه که به هر حال این میتونه همونجوری که شما گفتین یه بخشی از زندگیش باشه و به عنوان یک در واقع تفریح یا یک چیز عاشقانه باهاش کار بکنه. فکر میکنم اگه حالا شما یک نمونه نادری هستید، ولی فکر میکنم خیلی از ماها که مثلا ساز میسازیم همینجوری چند تا دونه در سال یا حالا چند تا دونه در کل عمرمون، واقعا سازهای خیلی فوق العاده ای احتمالاً نمیتونیم بسازیم، ولی خب همه دوست دارن که این تجربه بکنن دیگه. به نظرم اینجوری من اینجوری فکر میکنم. ولی اینی که شما گفتین هم خیلی جالبه، اینم میتونه یک پیشنهاد باشه. خب بالاخره من چون کارم این نبوده یا تجربه روش ندارم، نمیدارم که این 500 تا سازنده ساز اموراتشون میگذره یا نمیگذره یا در فشارن. ببین مثلا شما زندگی عشقی رو ببین، یه دکون درب و داغون زیر پل شمرون داشت، همونجا میخوابید و غذا میپخت و زندگیش اونجا بود، میدونی. و الان کسانی هستن تو ایران سازشون رو 1,000,000 تومن، چه میدونم نرخای خیلی بالا، یه دیگه خب میفروشن، مشهور شدن اینا، ولی نمیدونم یا همشون. دیگه باید بریم بگیم دیگه، کم کم باید بگیم میلیارد تومن دیگه، میلیون تومن دیگه آره خیلی. آره، من که گمم اصلا نمیدونم. ببینید مثلا میگه این خونه چه 1,000,000,000
یعنی چی؟ بعد من همیشه میگم به دلاری من بگو که من قلم بفهمم که چی داری میگی. کاملا متوجه میشم. ولی آره من فکر میکنم الان یه مقداری فرق کرده. به هر حال به نظرم میاد خیلی از جوونا که وارد این مسیر شدن میبینم که خیلی هاشون فوق العاده شدن، واقعا خیلی هاشون فوق العاده شدن در و کارشون در کارشون در من در کارشون. من در پول میگم. در پول بعضیشون هم واقعا خوب پول در میارن. من فکر میکنم اوکی. خیلی خوب پول در میارن و در واقع خیلی در واقع اینجور بگم که بعضیا که خوب پول در میارن برای دیگران در حقیقت مثل یه چراغ شدن، مثلا مسیر رو شاید بهشون نشون میدن که این هم میتونه حالا هم خوبیای خودش رو داشته باشه هم بدیش، به این خاطر که خب به هر حال وقتی که اون مسیر رو نشون میدن اون تکرار مسیر به نظر من خیلی جالب نیست و هر کسی روش خودش رو داشته باشه و با سیستم خودش بره جلو. ولی به هر صورت به نظرم مسیر سازسازی مسیر خوبیه، گرچه حالا نمیخوام اصلا و ابدا واردش بشم، به حال مافیاهایی هم پیدا شده هستش در این مسیر سازسازی در ایران و شاید بعضی جاهای دنیا هم کم و بیش باشه، اما به هر صورت به نظر من سازگرای خیلی خوبی چیز شدن. ولی میخوام یه سوال ازتون بکنم. یه چیزی گفتین در مورد یحیی خیلی برام جالب بود. حقیقتشو بخواین این که اصلا من مصاحبه هامو داشتم با سازگرا و در واقع حالا حدوداً 2.5 سال پیش این در واقع اتفاق افتاد، یک چند تایی از این دست داشتیم. ایده من این بود که واقعا ببینید یک اثر هنری که خارج میشه، یعنی وقتی وارد بازار میشه و به دست شنوندهش میرسه، اگر این یک دونه خواننده داشته باشه که تمام ارزش و وزن کار میرسه به خواننده. اصولا مثلا میگن کار فلان خواننده رو شنیدی، کار فلان مثلا حالا مثال خیلی بارزش کار آقای شجریان رو شنیدی، ولی این کار آقای شجریان دیده نمیشه که این کار مثلا همایون که فوق‌العاده است یه دونه نوازنده فوق‌العاده هم داشته، یه دونه آهنگساز فوق‌العاده هم داشته. اینا دیده نمیشن. یعنی شاید مثلا شما صدها دهها مثلا کار همایون رو شنیدین ولی واقعا کسی نمیدونه نوازنده مثلا کمانچش کی بوده، نوازنده تنبورش کی بوده، نوازنده ستارش کی بوده. حالا شما بریم سراغ آهنگسازش کی بوده، خیلی به ندرت میدونن. تنظیم کننده آهنگش کی بوده، آهنگار کی بودن. و بعد از اون مهمتر چیزی که من به عنوان نوازنده خیلی سطح پایین کوچیک میخوام بگم این که واقعا سازگر کی بوده. این سازو که مثلا شما میبینین آقای کیهان کلهر این سازو میزنه دل آدم ریش میشه، خب مگه میشه یه ساز معمولی دسته ایشون باشه و بتونه این کارو بکنه؟ یعنی یک نوازنده یک سازی میخواد که شیفته اون ساز بشه تا بتونه اون کار رو انجام بده، اون اقواگری رو انجام بده. اینی که من به نظرم هیچ وقت ما در هیچ کاستی، در هیچ اثر هنری یا اثر شنیداری هیچ وقت اسمی از سازگر نداریم و این خیلی به نظر من ظلمه. یعنی هیچ وقت دیده نمیشه که مثلا شما در یک چیزی خیلی به ندرت شما بگین آقا این کاری که مثلا انجام شده نوازندش این بوده و ستارش هم مثلا یا کمانچش ساخت آقای استاد ناصر شیرازی بوده. به نظر من خیلی اینجا خالیه. نه، این من با حرف شما 100% موافقم. من میگم چرا این نوارایی که میاد بیرون اون زیرش نمی نویسه مثلا تار ساخت یحیی یا مثلا ستار ساخت هاشم، نمیگن اصلا نمیگن. و اینجا حالا برای شما من بگم تو آمریکا هم نمیگن. من کنسرت یه های دلیلش دیگه اینه که میگن خب شاید تبلیغ بشه، ولی به نظر من هیچ اتفاقی هم نمیفته، هیچ اشکالی هم نداره تبلیغ بشه. مگر شما مثلا اسم نوازنده رو میگین، تبلیغ برای نوازنده نیست، خب چه اشکال داره که تبلیغ برای سازگرم باشه؟ آخه یعنی این ببین برای مثال میگن خانم گوگوش این آهنگ خون. بابا خانم گوگوش
یه آهنگی که یکی ساخته زده ضبط کرده یعنی تمام اون آهنگ میشه مال گوگوش. همینو گفتم. بله دست گوگوش فقط خونده اونو. بله آره این اشکال ها هست دیگه. اینجا تک و توک من دیدم مثلا تو کارهای ویالون هایی که سولو میزنن میگن که این ویالون مال استرادیواریوس بوده. بیان کنسرت اپرای سان فرانسیسکو امشب آقای فلان فلان با ویالون فلان کس داره ارکستر تک و توک هم، ولی اصولا خیلی کم خیلی کم خیلی کم. مثلا آقای مثلا علیزاده با هاشمی میزنه دیگه، یعنی ولی چیزایی نمیگن که مثلا مال هاشمی. اینجا من کلاسش که رفتم دیدم که اون ساز هاشمی داشت میزد، میدونی با این. کلاس آقای علیزاده. بله اینجا آفرین هم رفتیم. آره اینا میمدن اینجا توی سان فرانسیسکو و لس آنجلس. بعضیشون هم یه بورسایی بهشون میدادن که مثلا بیان درس بدن اینا. علیزاده این کار رو کرد توی لس آنجلس. بعد ویکندا میمد سان فرانسیسکو، یه دی میرفتن. لطفی تا میمد یه میدی 50 تا شاگرد پیدا شدن. این از کجا اومد؟ من دیگه بابا اینا کجا بودن؟ یه 50 تا شاگرد. تفلک ساعت لس آنجلس با هواپیما میمد اینجا صبح زود، یه چایی میخورد ساعت 8 درس میداد تا 10 شب. هر کدوم مثلا نیم ساعت میدونی. خیلی شاگرد میبادن برای لطفی. علیزاده هم همینطور. خاطری از آقای علیزاده داری؟ چون ایشون استاد محبوب منه و من افتخار دارم سالیان سال شاگرد ایشون بودم. خاطری و میدونم خیلی طرفدار دارم به جز آقای لطفی. میخوام ببینم خاطری از استاد علیزاده داری؟ والا خاطره ای که علیزاده کلاس هایی که اینجا داشت کلاس های گروپی بود. مثلا 20 نفر جمع می شدیم، اون مثلا یه آهنگ چارگاه رو میزد، ما هم با اون میزدیم. بعد دور اتاق را میرفت، مثلا میگه آقا تو انگشت اینجا غلط بود اینجا درست بود، از این حرفا. یه خاطره ای که جز درس باشه. فرصت فکر کنم مثلا ایشون چون خیلی کوتاه مدت همیشه می اومدن آره فرصت چیز نداشتن. این که آره. بله میدونم. اون وقت بعضی از شاگردا رو خصوصی درس میداد که یعنی میفهمید که اینا یه چیزی دارن، اونا رو خصوصی درس میداد. نمیتونست همه 40-50 نفر رو وقت نداشتن، اینجا نبودن که. بله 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 چیز بودش. ولی اینا واقعا علیزاده لطفی اینا تکن. واقعا چند تا ما مثل لطفی داریم، چند تا این علیزاده داریم، چند تا این طلایی داریم. میدونی خیلی تکن اینا. طلایی که میدونی تو واشنگتن درس میداد. بله بله اون بله کتابش هم اونجا نوشت. اون کتابش کتاب خارج. ردیف. آره آره نگرشی. بله خوبم میزنه. و من میخوام یه ستارم بهتون نشون بدم و دیگه حتما دیدنش برای شما جالبه. حتما. ببینید من ستار که میسازم، ببینید دستا رو کاملا تموم میکنم. ببینید این ستار دستا همش تموم شده. بله بعضی دیدم که دسته رو میچسب، کاسه رو به یه دسته معمولی که هنوز تراش نشده. بعد بعدا دسته رو فینیشش میکنن، تمومش میکنن. آره ولی من کار نمیکنم. این تمام صدفکاری ها و اینا همه شده. حالا این ستاره نشون بدم، چون یکی از ستاره است که
خیلی دوستش دارم. من میخوام یه خواهشی بکنم، یکی از اون شناسنامه های سازاتون هم نشون بدین، شاید سازگرا دوست داشته باشن بدونن شما چه چیزایی رو توی اون شناسنامه ها مینویسین. شاید این ایده ای باشه برای کسایی که میخوان این کار رو انجام بدن. اینو باید براتون پست کنم چون الان دم دست نیست. آها، دم خیلی خوب. دست نیست، میتونم براتون پست بکنم. نه من فقط همجوری گفتم، همجوری اگه نشون بدی یه توضیح بدیم بد نیست، ولی حالا اصرار نداره. توضیحش اینه که اولا مدل چی باشه، انتخاب مدل چی باشه، هاشمی درست. باشه، کمالیان باشه، اینا. چوب چی باشه، از کجا بیارین. اه، اه، مثلا چوبا درست باشن، رگای چوب درست باشه، صاف باشن، ریز باشن. و مثلا این ترکایی که به هم چسبیده میشن چطور خوب جفت هم باشن، اولاش درزی چیزی نباشه، اینا. آقای کمالیان یه ستار ساخته و اوسفرج. بله. باز که رفت، نه من هستم. ولی چیز شما قیافت نیست. من هستم به خدا. آره ولی خب چرا عکستون تو میخوام اینو نشون بدم. نه من دارم میبینم. من دارم میبینم. میبینین اینو؟ بله. ببینین الان میخوایم بگم چی دارم میبینم. چی الان در میبینین؟ اتاق دارم الان ستاره. آها اوکی. اینو اوسفرج کمالیان از ستار اوسفرج یه ستار ساخته عین این و این اندازه ها. بعد اینو ستاره که داشته تو برکلیه که از دوستان ما اونو داشت، من رفتم عکسش رو گرفتم و مدلش رو گرفتم و ساختم. و چون نمیخواستم دوباره قالب درست کنم رفتم این تار ساختمش. ببین چقدر قشنگه. به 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 به. آها مثل تار در واقع وسط نصفه. آره این تاره. چقدر این چوب، زیباست. این چوب روزووده، گرفتم تراشیدم به هم این چسبوندم. روزووده. بله روزووده. چقدر روشنه. چقدر خوب بود. عجیبه. خیلی زیبا شده. چقدر زیبا. یعنی در واقع دو تا نصفه. آره دو تا نصفه. ببینین چطور این 7 و 8 با هم خوردن. خیلی جالب. خیلی زیباست. بله. من اینو خیلی دوست دارم. بسیار ساز خاصیه. بله. و گفتید که یعنی یه ساز اینجوری هم آقای کمالی هم مثل مدل اوسفرج ساخته بودن. آره یعنی یه اون همچین بعد، سازی هم مثل اوسفرج داشته. آره بعد اون آره دیگه کمالیان از این سال زیاد داشت، اطلاعات ستاری زیاد بود. یعنی بله. تاریخ ستاریش خیلی زیاد بود، میدونست. بعد اینو فروخته بود به یکی از بچه‌هایی که تو برکلیه آه. و من خب اینو میشناختم چون شاگرد لطفی هم بود. اینا شاید من متوجه شدم کیو میفرمایید. چیز باز اسمش یادم رو من میخوام شما بگین چه درست. من میخوام خودتون بگیم. وای. باز اسمش الان بعد یاد. امیر نداره اول اسمش. نه امیر زلفنور رو میگین؟ نه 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 خیر. چیز نوشن رو میگین؟ بله. نه نوشن نیست. نوژنس. در صورت اینو در سال 2005 من ساختم، یعنی 20 سال قبل. بله. ولی از این 7 8 خیلی خوشم میومد. بسیار زیباست. خیلی خوب جناب خوشگله خوب و خوب به بسیار هم بسیار خوردم. خوب به هم خوردم. خیلی این به هم خوب خوردن و واقعا چقدر زیباست الان. کوکاش هم ریزه. بله بسیار بسیار زیباست. به به. اینم اینجا شناسنامه سازه که شما گذاشتید روش. گوشتم not for sale. ناد. چقدر قشنگ. خب خیلی هم عالی. انشالله که سالم و سلامت باشید.
چیز دیگه ای هست آقای استاد شیرازی بخواین برام بگین؟ حالا دیگه نه دیگه، من یه کار میکنم، یه سری اطلاعات و نقشه و مقشه اینا رو ردیف میکنم و براتون میفرستم. دست شما درد نکنه. من میخوام اون نقشه کریم خانی رو براتون بفرستم حتما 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 که با هم کمال میل. که هم عکساش هست، هم نقشه که من کشیدم و زورنا هم دارم. اون گوشه میبینین زورنا؟ بله دیدم، اتفاقا خواستم ازتون سوال بکنم ببینم خودتون ساختین یا همجوری فقط اینو نه دارین نه اینا ایران خریده. تو ایران خریدینش. رفته بودم توپخونه اونجا یه یه پل زیر توپخونه هست اونجا، یه ساز فروش بود که اینو گشته بود اونجا، من این ازش خریدم. خیلی هم خوب کار کردین. خیلی عالی. خیلی خیلی عالی. من واقعا فکر میکنم که خیلی این ویدیو میتونه در واقع خیلی راهبردی باشه برای ماها و یه یادگاری باشه، هم از شما و هم یه کوچولو از من به هر حال برای سالهای آتی. و مطمئنم که میتونه، یعنی امیدوارم بتونه حداقل به یه نفر یا دو نفر یا چندین نفر کمک بکنه که در واقع ایده اصلی من این هست که وقتی که ما از ریشه هامون دور میشیم به صورت فیزیکی، این باعث نمیشه که از ریشه هامون در واقع فاصله بگیریم. شما نمونه بارز یک ایرانی هستین. حالا نمیخوام خیلی رو اون بحث ایرانیش هم چیز بکنم، ولی نمونه بارز یک انسان هستین که با اینکه از زادگاهتون دور شدین ولی واقعا خیلی با استحکام و به جای اینکه در واقع فقط در غربت مثلا نمیدونم فقط ناراحتی و گلایه و شکواییه باشه، شما تونستید منشأ یک اثر بی‌نظیر باشید و اونم از یک حرف خیلی ساده یه استاد. شما در واقع یک چیزی گرفتید که واقعا میخوام همینو بگم، شاید یک کلام از صحبت شما هم بتونه منشأی باشه برای حرکت یک آدم دیگه در یه جای دیگه دنیا، چه در ایران چه در جای دیگه دنیا. و من دنبال این هستم حقیقتشو بخوام، یعنی اون ایده فکری من این هستش که بتونه صحبت بین من و شما بتونه این حرکت رو در یه نفر حداقل ایجاد بکنه. خیلی ممنون، شما لطف دارین. بالاخره من تو یکی از سمینارهایی که داشتم این حرف شما رو آخر سر زدم. گفتم به من نگاه نکنید، شما الان 100 نفر اینجا نشستین، هر کدوم یه هنری درتون هست. ممکنه ساز نباشه، نقاشی که هست، ادبیات که هست، شعر که هست، خیلی چیزا هست که میتونین اینا رو بیارین بیرون و روش کار کنین، مطالعه بکنین و یه چیز خوبی بدین دست همه. نگن این ایرونی ها آمدن فقط اینجا ویزا بگیرن برن مثلا فلان کار بکنن. والا درسته. آره واقعا خیلی خیلی ممنون از محبتتون، از وقتی گذاشتین. به من اجازه بدین اگه این ضبط نشده بود دوباره با هم دیگه صحبت بکنیم. من که سیر نمیشم از صحبت کردن با شما، ضمن اینکه هر دفعه یه خورده احتمالاً چیزتر میشه، بیشتر من یاد میگیرم چطوری باید صحبت کنم. من حقش بود اینو ضبط میکردم که به شما آره بعد شما اینو ضبط میکردین. بله اگه گم شد اگه گم شد دیگه شما دیگه مسئولیتشو قبول نمیکنید. باشه من امیدوارم که ضبط شده باشه، چون بعد از یه چند ساعتی این ضبط برای من میاد، چون روی زوم داریم این کار انجام میدیم. بعد از چند ساعت چون این روی کلاد هستش، بعد از چند ساعت برای من میاد ضبط شدهش. در هر صورت امیدوارم که دیگه این دفعه زوم مسئولیتشو به عهده بگیره و انجام بده این کارو. خیلی خیلی ممنون از محبتتون، از وقتی گذاشتین.
و ضمناً حالا با اینکه جلسمون رو بقیه هم میشنون، بابا خیلی خیلی سلام رسوندن خدمتتون و انشالله که حالا حتما با هم دیگه موقعی بتونیم صحبت بکنیم. خیلی قبل از اینکه برین آدرستون رو برای من ایمیل کنین. حتما من چشم. دارم آدرس رو، ولی میخوام مطمئن بشم که همونه، چشم حتما عوض نشده. حتما براتون و میفرستم. من تو خونم یه ویولون دارم که 18 میلیون دلار میارزه. میخوان ببینینش؟ بله میخوام ببینیمش، ولی دیگه آدرس خونه‌تون رو دیگه ندین لطفا بعدش. خب ببینیم چیه اون ویولون. این ویولون استرادیواریوسه. خب اینو من توی ایتالیا خریدم. عکس خوبیه. این ویولون 18 میلیون دلار میارزه. یعنی توی بازار ویولونای استرادیواریوس که من کتاباشو دارم، اینو در حدود 18 میلیون قیمت. در سال 1669 من یادم میاد که یه دفعه توی یه موزه توی فلورانس فکر میکنم یه دونه حداقل ویولون استرادیواریوس بود که بعد من گفتم آیا این هستش؟ اون چیزی که شما گفتین من یادم افتاد که گفتین یه نوازنده مثلا میاد با یه ویولون چیز میکنه، گفتن که این ویولون هستش توی موزه و قابل زدن، قابل نواختن هستش. اگر یه نوازنده‌ای در واقع بخواد چیز بکنه که در حدی باشه که بتونیم این ویولون بهش امانت بدیم، از موزه مثلا برای چند روز امانت میدیم یا با اسکورت میبریم بهشون تحویل میدیم، در محل کنسرت میزنه و بعد بهمون دوباره پس میده. این ویولون توی سان فرانسیسکو آپرا هاوسه. یه موزه ها اونجا. این ویولون اوشراخ مثل که بوده یا یکی دیگه. اون یکی کیه مشهوره؟ نمیشناسم. آره این کار میکنن. و یه کنسرت، اتفاقا یه کنسرت که منم نرفتم، گفتن که اون ویولونو، یعنی این کنسرت ویولون با اون ویولون زده میشه. آره بسیار عالی. انشالله یه روزی ستارهای شما هم مشهور بشین و برین روی کنسرت های سالن های بزرگ زده بشه و اسم شما را قربونتون برم. خیلی ممنون. شما من تعریف کردیم، من از شما هنوز تعریف نکردم. ما هیچ تعریفی نداریم جناب شیرازی. چرا خیلی تعریف داری. قربونتون برم. با علیزاده بودی، با موسیقیدانای ایران بودی، با سازهای ایران بودی. خلاصه در صورت من براتون آدرس بدین، یه سری چیزایی هم براتون میفرستم. حتما حتما. خیلی خیلی ممنون. یه سوال دیگه، اینو کجا میدی؟ چی رو؟ این ضبطی که کردین دیگه بقیه‌شو اگه به من رسید من برای شما میفرستم. چشم. اینو وقتی که ریکورد میشه، چون توی فضای کلاد هستش، بعدش میاد یه لینک برای من میاد که من اینو ریکورد میکنم، مرتبش میکنم، همه یک کاسه میکنم برای شما میفرستم. خب اون آره، ولی توی پابلیک کجا میره؟ تو اینترنت؟ تو پابلیک من میذارمش، اگر شما اجازه بدید من میذارمش توی اینستاگرام و یوتیوب. اوکی. اگه به نظر شما خوب باشه اوکی. من اول میفرستم خدمت شما، اگه شما تایید کردید بعد من چیزش میکنم. اوکی، خیلی ممنون. فقط امیدوارم که ضبط شده باشه، بعد بقیهش دیگه با من. اوکی، قربان شما. خیلی خوشحال شدم. خوب و خوش باشید. انشالله به خانواده سلام برسونید. خیلی ممنون همچنین. ممنون. خداحافظ. قربان شما. خداحافظ.